بسم الله الرحمن الرحیم. همونطور که دمینه فوتو شما می‌گردین هزار قبرستان و شهدا هسته. این جایی هسته که خداوند متعال وعده داده و تمام انسان ها این منجی در قبرستان هی آمدنی هسته که کل نفس ذائقة الموت، انسان موت را ذائقه‌اش چکیدنی هسته. لذا چی خوب که ما خدا را یاد کنی و ما تقوای الهی را اختیار کنی. عزیزان و برادران، شما توخکین دمنی معاشره ازمو منی سوسایتی ازمو اگر ما مرگ را فراموش کنی، اگر ما موت را فراموش کنی، چی مصیبت ها و چی بربادی هایی که استکی نمیره. از یک طرف پراپرتی مافیا را مینگرنی، از یک طرف لین مافیا را مینگرنی، از یک طرف چنکر مافیا را که است مینگرنی. که موت را اگر انسان فراموش کرد و ظلم و ستم شده مور دیگه میتر. در حالی که اگر ما ای روزانه تقریبا ما 2-3 منیت 1 منیت 4 منیت اگر توخ کنی و فکر کنی که ما مردنی هستی، ما حق مردم را چر بخوری، حق یتیم را چر ما بخوری، انسان که است چرا فالتو یک آدم را غیبت چی کنه، گمانی بد کنه، بیجا توقعات که است از انسان ها کنه، معاشره گل گلزار میشه. لذا دمنی نجیب البلاغه اگر توخ کنی، منی روایات اگر توخ کنی، در سلسله موت، در سلسله مرگ بسیار زیاد که است تاکید شده که یاد کنی. ای فوتو را و ای جای را که میگنین ای روی بروی پارک خانیم هسته که وطنیا و همشهری ازمو اینجی تیم افطار ماین میشنن و بندار مونن که تغازان چنه. منطقه نوبهار بسیار زیاد افغانی ها هسته، در گلی ازمو تقریبا 3-4 افغانی هستن. اینا اینجی مای میشنن، بندار مونن و گفت و شنید مونن از بعد و از آزان که شد اینها خانه خود موره. دمنی کویتا ما ایتر پارک کسته نداری، ما ایتر جای خوبصورت نداری، جایی که است کم شده رایه. ما از پیشم گفته بودم مسئله را ادرس کرده بودم که آیسته آیسته باید هجرت کنی، طرفای کراچی بوری، طرفای سین بوری، طرفای پارچینار، طرفای بیلگت و غیره. اونجی مو جای باید بخری، چون که دمنی کویتا آینده منی 10 سال معلوم نیه، بلکه اچانک شاید آو بسیار که است کم شونه و امی که آو کم شد، امی اولیا که ده 3 کروڑ 4 کروڑ رسیده، اینها بسیار زودی یعنی بسیار اچانک قیمتایش که است ممکنه تاب آیا. لذا من حیث القوم و باید ای چیزها را هم سوچ کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.